درود بچه‌ها، خوش اومدید به کانال نوالیسم مدرن. تو این کانال با تکیه بر تئوری جادوگران کهنه برگرفته از شمنیسم کاستاندا، پیرامون مثلث دانش، عرفان و متافیزیک بحث می‌کنیم. خب دوستان، با شما هستیم و ادامه مبحث نژاد شناسی. تو این ویدیو قراره در مورد نژاد لموریان های کم صحبت بکنیم. حالا بهش میرسیم. اما اواخر ویدیوی قبل که بحثمون یه خورده دور شد از مقصودمون، یه جنبندی باید میکردم خدمتتون. نکته بارزی که خواستم بهتون گوشزد کنم اینه که کسی که در تونال نتونه از محمل خاص پیاده بشه آزاد نخواهد شد. ببین شرط لازمش اینا، نه اینکه کسی که وارسته باشه لزوما آزاد میشه، نه، اون سمت عکس قضیه است. کسی که از محمل خاص عبور نکنه قطعا آزاد نخواهد شد. یعنی از پیش شرطاش اینه، درگیر بازی های ذهنی شدن و اینو میخوام و اونو میخوام و همه چی میخوام و به هیچی هم نمیرسم، به هر چی هم میرسم باز قانع نیستم و اینا بازی های ذهنی هستش که توی این جزیره تونال همین نیروهای بیگانه سرمون پیاده میکنن. این نکته بارزی بود که از همون عصر هیپوبوریان ها بسیاری از اهل معرفت کشفش کردن. جا داره بهتون بگم اون دوره هیپوبوریایی ها درصد عظیمیشون اهل معرفت بودن بچه ها. فهم میخوام آمار بهتون بدم، فرض کنید 98% بشر زمین اون موقع سالک بودن. یعنی میخواستن این هبوطی که تجربه کردن برگردن، بگن آقا ما غلط کردیم. درصد زیادیشون هم موفق شدن. 2% حالا خیلی دیگه شیطنت میکردن و اینا که اون 2% باعث هبوط بعدی شدن. کار نداریم. اون دسته از محمل خاص کافی بود که پیاده بشن و به آزادی رسیدن دوباره. امروزه برعکس 98% ماتریکسی هن، 2% فقط سالکن. اینو جلسات پیش هم من بهتون اشاره کردم. این به خاطر همون قضیه است دیگه. خیلی عجیبه. واقعا شما میبینید که نیروی قمری اول ماکس بوده، بعد مین شده، الان نیروی خورشیدی داره غلبه میکنه. یعنی داره بهت فرمان میده که در تونال انرژیت رو تخلیه بکن، از 3 مرکز انرژی پایین پرده دیافراگم، از چاکرای ریشه تخلیه بکن. دیگه چیزی واسط نمیمونه تا تو بخوای تو حوزه ناوال فرضاً تو حالت رویابینی دست به عمل بزنی، ادراکات دیگر رو تجربه کنی، ناشناخته رو بفهمی تا بلکه بتونی راه حس رو هموارتر کنی برای رسیدن به آزادی. میبینید که از اون حالت مثبت و منفی رو ما نداریم، اون گارده رو ما شکستیم بگیم نیروی خورشیدی دیگه مثبت و خدا و خیر و فلانه، نیروی قمری دیگه منفی و بد و نخیر. برعکس، ساحر در واقع میاد همین کارو میکنه، از نیروی قمری استفاده میکنه تا بتونه به معرفت خاموش دست پیدا کنه. خیلی خوب، ما بحث رو یکم پیش ببریم بچه ها. ظاهرا مثل این که بحث جذابم هست واسهتون، طول میکشه. دیگه مطمئن شدم که 2 پارت میشه و بخش دوم رو اگر در تقدیر باشد در جلسه بعد پیش خواهیم گرفت. پرسیدن راهکار چیه؟ این جلسه فعلا وقت راهکار نیست. فعلا شما باید بفهمید که از چه نقطه‌ای به چه نقطه‌ای رسیدید، گذشته زمین رو ببینید. یه نگاهی هم به آینده زمین داشته باشید که تو جلسه بعد بهش خواهم پرداخت و بعد بگذری از گذشته و آینده برسی به حال. الان من چه باید بکنم؟ این میشه تازه موقع طرح‌ریزی انضباط یا به قول شما راهکار. بنابراین اگر یک مرور اجمالی بخوایم داشته باشیم، شیسته‌ها که پیوندگاه نور بودند که حالا میگن توی حکمت اشراق در وحدت وجود بودند، یعنی همون انالحق، ذهنمند شدن، مبدأشون رو هم یادآوری کردن، به 2 تیپ تجزیه شدن، در واقع تفکیک شدن و هیشادها اتوده‌های ابرگون و بازمانندی بودن، بیشک با پیوندگاه سیال موندن، همون چیزی که ابن عربی بهش میگه هبا، و چایتان هایی که سقوط کردن و نژاد هیپوبوریان ها رو پدید آوردن، متصل شدن به پیله انرژی زمین و دارای رنگ کهربایی هم بودن. طبق دانش بینندگان کهن، همونطور که دون خوان هم در کتب کارلوس کاستاندا میگه، رنگ این پیله انرژی تغییر کرده در بستر زمان تونال دیگه. اول رنگ کهربایی بوده، بعد کدرتر شده، حالا رنگ‌های دیگه گرفته، زرد شده و امروزه پیله‌های انرژی ما انسان‌ها سفیده. و خواهید دید که در دوره‌های پست مدرن ربات‌های هوشمندی که ظهور می‌کنن، حوزه الکترومغناطیسیشون باز به شکل تخم مرغی ولی رنگ‌های دیگری پیدا می‌کنه، رنگ‌های فرعی سفید، مثلا رنگ‌های سفید مایل به آبی یا خاکستری و امثال هم، چنان که من در یکی از جلسات رویابینیم تجربه کرده بودم.
این نشان دهنده همون تغییر سطح آگاهی دیگه که در نسل‌های مختلف اتفاق افتاده. برسیم به ادامه بحث. بنا به سازوکاری که نیروی قمری برای اون 2% هیپوبورین هایی که تنشون میخارید اعمال کرد و این فرمان رو صادر میکرد که تو کی نیستی، یک لول هبوط دیگر اتفاق افتاد بچه‌ها و نژاد لمورین ها یا لموریایی ها شکل گرفت. میتونیم بگیم اولین نسخه مادی سیال، البته فیزیکی بودن ولی سیال، یعنی از حالت انبساط یک لول منقبض‌تر شدن. اولین نسخه فیزیکی و مادی سیال بشر رو تشکیل دادن. یعنی میتونیم بگیم که ارگانیسم پیدا کردن ولی کاملا بدوی. و همین حد که فقط بگیم به عبارت امروزی مرئی شدن. حالا باز غلطه، چون میگیم مرئی برای کی؟ یک ناظری باید باشه. بهتره بگیم که یه تجسد نسبی پیدا کردن که حالا میگن نژاد دارای رنگ آبی بودن، مثل همون چیزی که توی فیلم‌های هالیوودی مثل فیلم آواتار اگر دیده باشید. اونتا اینها دیگه دو جنسیتی هستن. موجودات لمورین یا لموریایی هر دو قطب مثبت و منفی رو در خودشون دارن به لحاظ جنسی. اون چیزی که بهش میگن هرمافرودیت ها دیگه. اما از ویژگیشون بخوام بگم، با توجه به متونی که در استانزاها اومده که میگن حالا در بستر اقیانوس آرام امروزی ساکن شدن. یعنی چیزی که اون زمان خشکی بوده ولی خب الان حالا اقیانوس آرامه. بدین معنا یک کالبد مادی نامنسجم داشتن، چون اولین ساختارهای مادی رو شکل دادن دیگه. پیوندگاهشون کماکان سیال بوده. این نشون دهنده اینه که نقطه تجمعشون از اون حاشیه دقت دوم یه خورده پایینتر اومده، یعنی قشنگ اومده تو دل دقت دوم و کماکان در حوزه دقت دوم زمین هم حیات داشتن. این که میگیم کالبد مادی نامنسجمی داشتند بدین معناست که در مراحل اولیه انطباق با محیط بودن، تازه میخواستن خودشون با طبیعت وفق بدن. نسخه اولیه فیزیکی دیگه، دقت میفرمایید که حالا میگن نژاد تخمگذار بودن. تخمگذار نه به این معنا که تخم تولید کنن، بدین معنا که به طور بیشن تکثیر میشدن کماکان و تخم مرغ نورانی جدید و اون فرزندانشون رو تفکیک میکردن، مثل همون تکثیر سلولی. اما این الگوریتم تکثیر و تجدید نسل و زاد و ولدشون تغییر میکنه در بستر زمان که حالا بهش خواهم پرداخت. نکته که وجود داره، این فرایند تجدید نسل لمورین ها به طور ناخودآگاه شکل میگیره، چیزی که الان ما نداریم بچه‌ها. ناخودآگاه که میگیم هر کدوم از موجودات لمورینی واسه خودشون ناخودآگاه مستقل فردی داشتن. واسه همینه که میگیم پیوندگاهشون کماکان سیال بوده، چون ناخودآگاهشون مستقل بوده. هنوز در ناخودآگاه جمعی نبودن، برعکس انسان امروزی که به خاطر تفصیل بی‌رویه و تخلیه بی‌رویه انرژی تحریم شدن در یک ناخودآگاه جمعی. ما در یک رویای جمعی زندگی میکنیم دیگه. اونها موجودات به نسبت آزادتر و منبسطتری بودن دیگه. این از حواسشون بود که ناخودآگاه خیلی پرقدرت و عجیبی داشتن. اما این ناخودآگاه پر از اقتداری که در دسترس هر یک از این موجودات لمورینی بوده، کم کم در بستر زمان از دست میره. در نتیجه لمورین ها در شرف از کف دادن خلوص و اون استقلال آگاهی شخصی نسبی خودشون قرار میگیرن و همینطور از دست میدن اون ناخودآگاهی رو کم کم. واسه همینه که نژاد منفعل محسوب میشن. شما میبینید که تو خیلی از استانداردها اشاره شده، میتونید به دیدن برسید که خیلی از لمورین ها به همین واسطه در یک حالت مراقبه‌ای و مدیتیشنی عمیق فرو میرفتن و اصلا نمیدونستن دیگه چیکار کنن، عروج کنن، برگردن، هبوط کنن، ادامه بدن به سیر هبوطیشون یا اینکه برگردن. این به خاطر همون قضیه ناخودآگاهی بوده که ازش منتفع بودن. همین قضیه موجب میشه که نسل‌های بعدی که از نژاد لمورین ها متولد میشن به صورت هیولاهای تخمک زاده در واقع ظاهر میشن. همین قضیه ناخودآگاهشون اینطور میشه که کم کم متد تکثیریشون از فیشن به سمت فیوژن تغییر میکنه. یعنی برعکس اینکه خودشون تکثیر بشن، نه، در کنار یکی دیگه قرار بگیرن و موجود سومی رو خلق کنن با اراده جمعی در واقع. و بدین ترتیب شد که خیلی اجمالی بخوام اشاره کنم، نسل‌های فانی و مرگدار کم کم دیگه شروع به ظهور کردن. یعنی آغاز ورود به عصر آهنی شکل میگیره.
از اون مثلث طلایی نقره‌ای برنزی دیگه کم کم فاصله میگیرن. استارتش در واقع از همین نقطه است. و همینطور که میتونیم ببینیم دلیل این که این متد تکثیریشون از فیشن به فیوژن تغییر کرد عنصر لذت بوده و خواهیم دید که در عصر آتلانتیسیان ها یعنی نژاد بعدی این لذت به اوج خودش میرسه. استارتش رو میخوام بگم تو همین عصر لمورین ها اتفاق میفته. یعنی چی؟ یعنی لذت حاصل از تکثیر بوده که به اینها فرمان میداده و این هم در واقع نیروی قمری دیگه. نیروی قمری ایجاد توهم میکنه و فرمان میده که ادامه بده. اون طیفی که به حالت مراقبه عمیق فرو رفتند بخشیشون دقیقاً متمرکز شدن به این لذت حاصل از تکثیر و خواهیم دید که دچار یک هبوط دیگر شدن. کماکان یک عده دیگری هم رجعت کردند و خواستن عروج بکنند و نهایتاً به آزادی رسیدن. بچه‌ها لذت برای نابودی عشقه. کی گفته که لذت از نشانه های عشقه؟ این اصلا معنی نداره. یعنی چی؟ همین قضیه باعث شد دیگه شما میرید داستان‌های اساطیری یونان رو میخونید چطور شد که عشق نفرین شد توسط ونوس؟ به خاطر لذت بی‌رویه بود دیگه. حالا نمیخوام وارد اون داستان‌های درام تخیلی بشم که زئوس عاشق یکی از همین فرزندان لمورینی فانی و مرگدار میشه. اون گفتیم دیگه در آستانه ورود به عصر آهن قرار میگیرن و حالا ونوس حس حسادتش رو ایناش گل میکنه و عشق و نفرین میکنه و اون داستانا پدید میاد. واقعا این درس امروزی بخوایم بگیریم اینه که لذت واسه نابودی عشق نه برای امتداد عشق یا حاصل از عشق. محوریت اصلی اینه که عشق خالص باشه، خلوص ناخودآگاهش رو حفظ بکنه دیگه. جو گفتیم به همین ترتیب شد که لمورین ها کم کم ناخودآگاهیشون رو از دست دادن و اونقدر دیگه انرژی آزاد کردن ناگزیر شدن به ناخودآگاه جمعی روی بیارن و دیگه وارد اون داستان‌های اساطیری بچه‌ها نشدن. یه نکته هم خدمتتون بگم، هر کدوم از این نژادهای ریشه روی سیاره زمین داره یک سری ویژگی‌های بنیادی خاصی بودن. دیگه ما نمیرسیم به همشون اشاره کنیم. مثلا ساختار دی ان ای این لمورین ها 12 تا رشته داشته. یا هر کدوم از نژادهای دیگه یک سری خصوصیات انرژی ویژه‌ای داشتن. تو کتاب دولورس کانون کم و بیش به این خصوصیات اشاره شده، به ویژه در رابطه با نژاد ساکنین لموریا. اینا رو دیگه میسپاریم به عهده خودتون دیگه. ما اینجا سیستم تفسیری نوالیسم مدرن رو منطبق کردیم با استانزاها. بحث معرفتی متافیزیکی داریم مطرح می‌کنیم. الان در این نقطه هستیم. سوال پرسیدن که دلیل خاصی داشته که فرمان تولید مثل از جانب نیروی اسیری صادر شده. سوال بسیار بسیار عمیقیه. در مورد نیروهای قمری و شمسی اطلاعات بسیار کمی در دسترسه، اما میتونیم بفهمیم که نیروی اسیری یا همون نیروی قمری گرایش به آزادسازی انرژی موجودات متجلی داره. اوکی؟ همون نکته‌ای که خیلی از اساتید براتون میگن توی صفحات دقت‌های منفی که ماه نمیدونم انرژی خاره، خورشید نماد انرژی بخشی و انرژی زایی و از اینجور قضاوت‌ها که دیگه به خودتون مربوطه که با استراتژی باور بدون باور چگونه با این نیروها کار میکنید. هیچ نیرویی نه خوب هست نه بد، بستگی به خودتون داره چه شکلی ازشون استفاده کنید و هدایتشون کنید. بنابراین قطعاً این فرمان باید از جانب نیروی اسیری بیاد دیگه، چون انرژی رو میخوره که اراده رو سلب کنه. ما گفتیم دیگه اراده رو از ما میگیره، به خاطر اینکه سازوکار نیروی اسیری ما اینطوره. حالا ممکنه بپرسید چرا اینطوریه؟ من جواب میدم به خاطر بقا. ما قبلا هم اشاره کردیم همه موجودات دعواشون سر بقاست. جنگ و نزاع کیهان بر سر بقای انرژی است و تا زمانی که انرژی باشه بقا معنی داره. دقت میکنید؟ ما گفتیم دیگه بحث جاودانگی هم مثال زدیم. همونطور که ماه میخواد به بقا بپردازه، خورشید هم همینطور میخواد باقی باشه. منتها سازوکارشون فرق میکنه. ما هم اینجا موجودات واسطه‌ای هستیم که درگیر این تضاد کیهانی شدیم. ما هم میخوایم باقی بمونیم. موجودات آهی ها هم همینطور. ماتریکس هم همینطور. بچه‌ها چرا ماتریکس ما رو به بردگی داره میکشه؟ به خاطر بقاست. تو جلسه بعد اشاره خواهم کرد که این باز بهترین مدیریتی بوده که
بهترین برنامه‌ای بوده که اجداد ما چیدن که ماتریکس رو مهندسی بکنن. یعنی ما خودمون رضایت دادیم که ماتریکس باشه، چون ماتریکس میگه من بخشی از انرژیت رو میخورم و تو رو باقی میذارم. ناچار بودیم. حالا اشاره خواهم کرد که دلیلش چی بوده. بنابراین شما میبینید که ماتریکس هم دلیلش بقاست و به انرژی محتاجه، همونطور که ما برای بقا به انرژی نیاز داریم. میبینید دعوا بر سر انرژی و هیچ اهل معرفتی به اندازه این جادوگران تواردون خوان روی این مقوله مانور ندادن و تاکید نکردن. شمنان باستان به این شناخت رسیده بودند که ماه خصوصیات تاریکی رو به ارث برده و خورشید که توی متافیزیک بهش میگن لوگوس خصوصیات نور رو، اون نور ازلی، اون تاریکی عقاب رو دارم اشاره میکنم. سوال کردن که ناخودآگاه امروزی بخشی از تونا هست. نه خیر، نه بدین معنی. منظور این بوده که در دوره نژادهای بدوی انسانی هر موجود زنده از یک پتانسیل بسیار ارزشمند و عظیمی برخوردار بوده که ما بهش گفتیم ناخودآگاه فردی. این ناخودآگاه فردی یعنی که آزادی بی حد و حصری رو به لحاظ آگاهی و ادراک در اختیار اون موجود قرار میده. الان به واسطه این تخلیه انرژی‌های بی اندازه‌ای که نژادهای بشری انجام دادند، این ناخودآگاه از ما سلب شده و ما برای بقا ناچار شدیم چنگ بزنیم به یک ناخودآگاه جمعی. اون اقتدارش از ما گرفته شده دیگه. چیزی که میراث ما بوده رو الان نداریم و الان در یک رویای جمعی زندگی میکنیم. اما میبینید که همین انسان امروزی هم دوباره تو دقت دوم قرار میگیره، وارد حوزه ناخودآگاه فردیش میشه دیگه. بر اساس نیروی اسیری دقت میکنه، یعنی باز وارد حوزه ناوال دوباره باید بشه. مقصود ما این بود. دلیلش هم اتلاف بیش از حد انرژی حیات بوده که این نسل‌های مختلف نژاد بشری ما رو به این نقطه رسوندن که از این میراثمون محروم بشیم به نوعی. صرفا به این خاطر اشاره کردیم که ببینید موجودات لموریانی چه پتانسیل‌های عجیب و غریبی داشتن و این ناخودآگاه به تدریج با اون عنصر لذت هی تحلیل رفت تا اینکه نهایتاً این منجر به هبوط پیوندگاه به موضعی جدید شد و در جلسه بعد اشاره خواهیم کرد نژاد بعدی که آتلانتیسیان ها هستند پدید اومدن. میشه گفت نیروی قمری به دنبال کثرت است؟ آفرین، دقیقاً یه همچین چیزیه. در واقع بهتر بگیم نه اینکه به دنبال کثرت هست. نیروی قمری فقط به دنبال بقاست. منتها بقای نیروی قمری مستلزم کثرت تجلیه. دقت میکنید؟ کار من مقوله کثرت رو در جای دیگه هم اشاره خواهم کرد. در واقع این سیر تکاملی پیوندگاه از وحدت به کثرت بوده دیگه. در واقع موتور نیروی قمری این رو طلب کرده. این یکی از شاخصه هاش بوده، نه اینکه این هدفش باشه. گفتم هدفش بقاست، ولی تو این سیر ما به سمت کثرت اومدیم دیگه. گفتیم ناخودآگاه فردی الان دیگه شده ناخودآگاه جمعی. آیا ما هم در این سقوط نقشی داریم؟ ببین وقتی میگیم من، بستگی داره. من در کثرت یا من در وحدت؟ من در وحدت که صد البته. یعنی دقیقاً همین من و تو، ما و شما دقیقاً خواستیم که این سقوط رو داشته باشیم. مثال میزنم برات. همین الان که من و تو اینجا هستیم درگیر یک تضاد دائمی. اگر این تضاد حل بشه ما میمیریم. اون تضاده چیه؟ تضاد بین آزادی و لذت. یعنی ما در این حال که میخوایم لذت ببریم، آزاد هم میخوایم باشیم. ما قبلا تو جلسه کمال اشاره کردیم آزادی مستلزم انبساطه. آزادی جایی مترتب میشه که آگاهی منبسط باشه، یعنی شاکله‌های انرژی تمرکز سوم، یعنی شیستاها، یعنی بینندگانی که به معرفت خاموش دست پیدا کردن. از اون طرف لذت باعث هبوط ما شده، سقوط ما شده. چرا؟ چون لذت از انقباض میاد و میدونی دیگه اگر تجلی نبود که لذت دیگه نبود. ممکنه بعضی سوال بپرسن یعنی در آزادی لذت نیست؟ چرا هست، ولی اون لذت جنسش از لذت تجلی نیست. در واقع چیزی که کارلوس از دون خوان میپرسه، میگیم چه حرفیه مثلا مسیری رو که هوش داره انتخاب کنم؟ من مسیری رو پس انتخاب میکنم که لذت داشته باشه واسه من. دون خوان میگه این حرف بی معنیه. مسیری که لذت نداشته باشه هوش نداره، یعنی عکس نقیض جواب میده. دقت میکنی؟
نشون میده تیپ لذتی که در تمرکز سوم هست از جنس آگاهی آنی و فعلی و کنونیه، نه لذت هایی که از طریق ابزارهای غیر شخصی مثل ذهنی که توسط آگاهی ها به ما القا شده مترتب میشه. بنابراین این نکته بماند. این رو خواستم بهتون بگم، اون لذت مستلزم انقباضه. چرا؟ چون از تجلی میاد. تجلی یعنی منقبض شدن دیگه. پس دقت کنید بچه‌ها، ما هم آزادی میخوایم هم لذت، یعنی هم انبساط میخوایم هم انقباض، و این اجتماعی نقیضه اینه. پس ما دائما درگیر یه تضاد درونی هستیم. پس قطعا ما هم نقش داریم. ما چی کار میتونیم بکنیم در مقابل طیف کل انسانی، در مقابل نوار بشری؟ اگر بتونیم خودمون رو آزاد کنیم شاهکار کردیم. در حد همین جمله بهتون بگم، خودمون رو آزاد کنیم شاهکار کردیم. شق القمریه واسه خودش. در کل یک پیوندگاه بوده که میبینید درگیر چه مسائلی شده و من و شما رو گرفتار کرده. همینجا داخل پرانتز هم اشاره کنم، ممکنه بپرسید الان گیر افتادیم، بدبختم، من نمیدونم چقدر بشر مفلوکه. ببینید بهترین اتفاقی بوده که میتونسته بیفته. نژاد آتلانتیسی ها در شرف انقراض بودند. جلسه بعد خواهیم رسید. ناچار شدند ماتریکس رو سازماندهی کنند و من و تو باشیم. من سوال میپرسم، ما میتونستیم نباشیم، خیلی راحت نباشیم. من و توی الان نبود. خب اون هم یک آپشنی بود. من و تو دیگه نبودیم دیگه، بلکه بخشی از اون وحدت‌های وجود بودیم. حالا داینا کوهان ها یا سایر خداگونه ها، حالا هرچی. من و تویی نبودیم، اما یه آپشنی گذاشتن که من و تو بتونیم با حفظ فردیت شخصیمون به آزادی برسیم. مستقل و درست مثل دونخوان این پتانسیل رو برای ما خلق کردن. یعنی در واقع اون قضیه ناخودآگاه که ما در ظرفیت خودمون داریم، در حالی که میتونستیم اصلا نباشیم. حالا شما انتخاب کنید. اون انتخاب دیگه شخصی خواهد بود. من بهتر بود باشم یا بهتر بود نباشم. The warrior's choice. خب دیگه خسته نباش. خیلی ممنون که همراهمون هستیم. حتما ویدیوهای مرتبط رو هم تماشا کنید تا مطالب نوبالیسم مدرن خوب واسهتون جا بیفته. اگه علاقه‌مند به مباحث مرتبط هستید، لطفاً کانال نوبالیسم مدرن رو سابسکرایب کنید. با لایک یا دیسلایک کردن ویدیو کمک می‌کنید تا این دانش در دسترس منتخبین رو قرار بگیره. یادتون هم نره که پرسش‌های ارزشمند خودتون رو واسمون کامنت کنید تا هر چیز زودتر با پاسخ دادنشون در حد اقتدار انجام وظیفه کرده باشید.